به نام خداوند جان و خرد. با سلام و عرض ادب خدمت سروران، اندیشمندان گرامی، هموطنان محترمم، به خصوص محترمه آسیه جان و محترم شاپور جان امینی و همکارانشان در افغان آکادمی اینترنشنل. و تشکر خاص دارم از این بزرگواران به خاطر ایجاد و تدوین این گردهمایی درباره صلح و فعالیت‌های مفیدشان که تا جایی که من از زبان خودشان شنیدم در مورد هموطنای ما که فعالیت‌های وسیع دارن. من شکوفه اکبرزاده هستم، دکترای زبان ادبیات فارسی. از 18 سالگی تقریبا ما فعالیت‌های اجتماعی، فرهنگی و سیاسی را شروع کردیم، چون به یک خانواده فرهنگی و سیاسی متولد شدیم. همزمان در امی راستا فعالیت‌های مختلف داشتیم، ولی خب رسما از سن 18 سالگی ما فعالیت کردیم در زمینه‌های مختلف، در مهاجرت، انجام فعالیت‌های مختلف با عنوان نویسنده، با عنوان معلم و مربی، با عنوان ماین پاک و با عنوان بخش‌های مختلف ما فعالیت کردیم. از جمله ای که با عنوان معاون مرکز فعالیت‌های فرهنگی سیاسی زنان افغانستان در مشهد در جمهوری اسلامی ایران ما بر مهاجرین فعالیت کردیم و مدیر لیسه و متوسطه بودیم که اولین لیسه و متوسطه بر مهاجرین بود که توانایی حضور در مکاتب ایرانی نداشتن، چون او زمان کسایی که کارت نداشتن نمیتونستن به مکاتب ایرانی حضور پیدا کنن و ما بر اینا یک لیسه ایجاد کردیم که معلمایش کلن خود افغانای ما بودن، شاگردایش کلش افغانای خود ما بودن و در اونجا ما تقریبا تانستیم حدود 60-70 نفر شاگرد به پوهنتونای مختلف رایی کنیم و در بخشای مختلف دیگه ما کار کردیم. با عنوان مدیر مکتب بودیم، در برنامه‌های رادیویی به عنوان نویسنده و همچنین به عنوان مجری در بعضی از برنامه‌های رادیویی کار کردیم و همزمان با کارهایی که در زمان مهاجرت انجام دادیم بر افغانستان هم کار کردیم. خب البته کارهای ما کلن بر افغانستان بوده و به خاطر هموطنای ما بوده، اما همزمان بر خود افغانستان هم من مطالب نوشته میکردم، متنای مختلف به خصوص ادبی و به مجلات افغانستان و روزنامه‌اش فرستادیم. بعد از سال 80 وقتی به افغانستان برگشتیم، 1 سال مشاور وزارت شهدا و معلولین، مشاور فرهنگیشان بودم از طرف UNDP و همکاری‌های مختلف داشتم با آرشیو ملی افغانستان، چون رشته تحصیلی ما در زمینه ادبیات نسخ قلمی است. و اون راستا با آرشیو ملی همکاری‌های میکردم خارج از رسمیات و بجز از او در رسمیات با آکادمی علوم همکاری داشتیم. با عنوان عضو کمیته دادخواهی زنان افغانستان فعالیت کردیم و سردبیر یک مجله بر زنان بودم در کابل به نام رایحه. بحث صلح ما وقتی که شنیدم آسیه جان صحبت کردن، چیزی که زیادتر بر ما قابل لمس است که مردم افغانستان برعکس او چیزی که شاید بسیار کسا فکر کنند که انسانای خشن هستن، مردم افغانستان روی لطیف دارن. مردم ما همیشه درگیر جنگ شدن
اما وقتی که از لحاظ فرهنگی ما مردم افغانستان رو بررسی کنیم، بسیار ما شاعر نویسنده داریم که این نشان میده که روح لطیف در مردم ما زیاد است. آثار بسیار خوب شما ببینید، ما زنای ما اتنا بوده که از آل وارد سیاست شده باشند. ما زنای نویسنده مثل رابعه داریم که مربوط به قرن 4 هجری میشه و کسای دیگه داریم، مثلا خانم کبرا نورزایی که پیش از این اتفاقا بوده. یعنی زنای ما بعد از این جنگا وارد صحنه سیاست و فرهنگ و ادب نشدن. ما زنای بسیار فهمیده و دانشمند از قبل داشتیم و سال یک چیز بوده که در ذات مردم ما بوده و دیگران بر ما جنگ تحمیل کردن میشه. نفاق از بیرون بر ما وارد شده و متاسفانه بعضی از ما تحت تاثیر قرار گرفتیم و در این دایره جنگ وارد شدیم. خب تقابل و تضاد همیشه در اندیشه بشری بوده. یعنی اگر تقابل نباشه، اگر تضاد نباشه، ما نمیتونیم اندیشه نو ایجاد کنیم. وقتی که دو نفر با هم دیگه اختلاف سلیقه دارن، از اونها یک سلیقه نو ایجاد میشه. اما چیزی که هست نتیجهش مهم است که ما باید هم دیگر پذیر باشیم. شاید ما با یک دوست دیگه مشکل داشته باشم، اما باید قبول کنیم. به عنوان مثال، ما چادر داریم، یک دوست دیگه این چادر ندارم. من نمیتونم او را مسئولی بدانم که تو چرا چادر نداری، من دارم. ما او را پذیرش کردیم، او مره. ما بسیار افکار دیگه داریم که میتونیم در کنار هم به خوبی و بسیار به دوستی زندگی کنیم. یکی از کسایی که در ادبیات وقت ما بررسی میکنیم، ادبیات کلاسیک ما در ادبیات کلاسیک به سال زیاد توجه شده، به خصوص مولانا جلال الدین محمد بلخی از کسایی بوده که به سال زیاد توجه داشته. چرا که چون خودش مهاجر شده بوده، چرا که خودش درگیر جنگ هایی بوده که در روز زمان اتفاق افتاده. وقت مغولا حمله کردن، خانواده مولانا به طرف قونیه رفتن و اونجا در ترکیه ساکن شدن. خب اجرات مولانا قسم بود که در محیط قرار گرفت که با او محیط همزیستی کرد، با افراد مختلف، با مذاهب مختلف، با ادیان مختلف همزیستی کرد. شعر مولانا کلا که ما متن که کار کردیم در همین قسمت است و میخوایم تحلیل استراتژی صلح از دیدگاه مولانا رو داشته باشم. مولانا روی صلح بحث که داره همیست که ما این تضادها رو داریم، اما این تضادها نیاز به این داره که ما اینا رو در یک راستا قرار بدیم و با هم همزیستی داشته باشیم. در ارتباط با صلح ما دو مسئله داریم. یک تامین و ایجاد صلح هست که با امید خدا امیدوار هستیم که به همین روزا در کشور ما ایجاد شود و یکی تحکیم و ثبات صلح است. ما اگه صلح ایجاد کنیم اما این تحکیم نشوه، محکم نشوه و بعد از او دوباره به جنگ گرایش پیدا شوه، خب این نتیجه هم نمیتونه داشته باشه. پس تامین و تحکیم صلح هر دوش در کنار هم وجود داره و در این ارتباط ما نیاز به دو همکار داریم. یکی مردم خودمون که واقعا دولت و ملت افغانستان در کنار هم بدون تعصب و بدون اینکه بخوایم از این تضادها بر ضد هم استفاده کنیم، باید از تضادها بر نفع هم دیگه و به خاطر اینکه جامعه پربارتر داشته باشیم استفاده کنیم. و دوم این کسایی که در صلح ما نقش دارن جامعه بین المللی هستن که ما ازشان همکاری میخوایم که کسایی که واقعا میخواین صلح به هم بزنن اونا رو از دایره بیرون بکنن، نمانن که کسایی که مخالف صلح هستن جولان داشته باشن و کار بکنن که این صلح ما به هم بخوره. افغانستان آرام
جامعه بین المللی را آرام میکنه. امروز ما مهاجر در کشورهای مختلف داریم که هر کدام از اونا میتونن مشکلات خاص داشته باشن بر بعض کشورها و امی که خود افغانستان جنگ است، مشکلاتی که مردم دارن، ما هر اتفاقی که میفته جامعه بین المللی با ما درگیر میشون. بنابراین اگه جنگ نباشه جامعه بین المللی مسوده تر میشن و ما ازشون میخواییم که در این زمینه جامعه بین المللی واقعا کسایی را که در زمینه نفاق و تفرقه فعالیت میکنن اونا را حمایت نکنن و کار بکنن که بخیر صلح در افغانستان ایجاد شود و مردم ما بعد از سالها به یک آرامش نسبی برسن. و چیز مهمه که در ارتباط با صحبت قبلی ما در مورد مولانا بودی که ما کلانایی داریم چی و نخبه هایی که چی در گذشته بودن، چی نخبه ها و بزرگانی که فعلا ما داریم. ما در کشورهای مختلف در خود افغانستان افراد نخبه داریم که نظریه‌های خوب دارن در مورد صلح، از اینا استفاده کنیم و این کار که آسیا جانشان کردن در واقع همیست. این نخبه ها رو دور هم جمع آوردن و این نظریه میتونه که در کنار هم یک پروتکل نو یا یک برنامه نو ایجاد بکنه و به دست دولت مردای ما داده شود و به دست کسایی که در زمینه صلح کار میکنن داده شود و از یک استفاده نیک شود. که مولانا یکی از این افراد است. مولانا میگه هست احوالم خلاف همدیگر، هر یکی با هم مخالف در اثر، چون کردم راه خود را میزنم با دگر کس سازگاری چون کنم. اگر هر کدام از ما به چون و چرای خود بپردازیم و به فکر شخصی خود باشیم، یقینا صلح ایجاد نمیشه. صلح وقتی ایجاد میشه که ما نفع کلی جامعه رو ببینیم، از قومگرایی، دینگرایی، مذهبگرایی، زبانگرایی، از هر کدام از اینا بر ما اگر تحمیل شده ما خود ما ای را پذیرش کردیم که این روزگار فعلا داریم. واقعا هر فرد افغانستان باید به خود اصلاح بیاره و رفتار خود ما باید یک کم اصلاح بکنیم و اگر نفاق، اگر تفرقه در فکر ما وجود داره او را از بین ببریم، شعار ندیم. امروز ما بگم خب من در مورد صلح گپ بزنم و فردا خودم بیایم نفاق ایجاد کنم، نه، این رقم ما به جای نمیرسیم. اگر هر کدام از ما واقعا خالصانه به فکر ملت خود باشیم و از تفرقه دور شویم، انشالله صلح هم به افغانستان میایه و نتیجه گردهمایی و این نشست هم یک نتیجه خوب میشه. من بازم تشکر میکنم از امینی صاحب و محترمه آسیا جان امینی که زحمت زیاد کشیدن و امیدوار هستم که این گردهمایی نتیجه خوب برای آینده افغانستان داشته باشه. My name is Esra Kaitas. I'm a research fellow at the Centre for Trust, Peace and Social Relations at Coventry University in the UK. So I'll take a few minutes here to give you a brief summary of our upcoming presentation with my colleague Carolyn Fisher, who can't join us tonight. And we're delighted to have the opportunity to take part in this initiative. Our contribution to the archive is a presentation based on the key findings from our research project titled Engendering Migration, Development and Belonging, the Experience of Recently Arrived Afghans in Europe. This project was funded by the Swiss Network for International Studies and took place between 2017 and 2019. The project was led by the University of Neuchâtel in Switzerland in collaboration with Coventry University in the UK and Aarhus University in Denmark.
Our project's main research question was, how does gender shape understandings of home, belonging and development in the everyday experiences of recently arrived Afghan refugees in Europe? To answer this question, a core team of 5 researchers conducted research in Germany, Switzerland, Denmark and UK. As part of the project, we held 73 interviews with Afghan refugees who arrived in these countries between the years 2010 and 2018, and who are living under different categories of legal status in the countries of residence. We spoke to them about 3 topics. First, we asked them about their experiences in the host countries. Second, we spoke with them about their hopes and expectations for themselves and their families for the future, as well as the challenges they face in fulfilling these aspirations. Finally, we discussed the future of Afghanistan and how, if at all, our participants would like to contribute to the development of Afghanistan and its diasporas. In our interviews, we focus on what role gender plays also in our participants' access to services, legal protection, and their lived experience in host countries. In addition, we conducted 44 interviews with stakeholders from community development and advocacy organizations. Depending on the focus of the organization, we asked about the experiences of their Afghan refugee clients, the legal and policy environments that shape the reception conditions of Afghan refugees, and how and whether they engage with recently arrived Afghan refugees in development activities. While the 4 case study countries differed in service provision and types of legal protection they offered to recently arrived Afghans, we found restrictive policies prevented many of our participants from leading their lives as they wanted to in all of our case study countries. Legal status emerged as an important determinant in shaping our participants' sense of belonging. Lengthy asylum proceedings, refusal of asylum applications, and admissions to only temporary forms of protection meant that many of our participants dealt with high levels of uncertainty about their immediate future and had limited opportunities for employment, education, and welfare. When they were able to gain legal protection, as refugees, for instance, they were often expected to build their lives from scratch rather than building on existing educational and professional qualifications, or being offered opportunities tailored to their professional aspirations. As a result, many of our participants reported that prioritizing the immediate and more pressing demands of establishing livelihoods in the host countries and securing more permanent forms of residence for themselves and family members came at a cost of not being able to engage in the development of Afghanistan in the ways and to the extent that they desired, whether this be, for example, supporting family members abroad financially, taking part in local organizations, or envisaging a distant future where they could affect change in Afghanistan. In our presentation, we'll expand on these findings, which we'll illustrate with examples from each of the 4 countries. In summary, our contribution will call attention to how restrictive asylum regimes in countries where Afghan refugees seek protection may prevent recently arrived Afghan refugees from being able to engage with informal and formal development and peace-building efforts in Afghanistan and Afghan communities abroad. Thank you for listening. Hello, my name is Dr. Cheryl Lynch. I am very happy to be part of this conference and to celebrate International Peace Day with the launch of this conference during the week. I'm sorry I couldn't be there on Monday, but I look forward to working with you going forward. So it was really a privilege to do this piece of research, and I focused my ethnographic interviews on the perspective of females, basically Afghan women living in Ireland, generally since early 2000s.
So I interviewed 3 different women on their vision for peace. And that's where the title of the paper, Peace is a Holy Word, came from. So it just shone a light on feminist peacekeeping literature and theory, and putting my ethnographic practice into a new area. So my PhD was in ethnomusicology, whereas this is mainly just focused on participant observation and ethnographic interviews within the context of peace, and shining a light on a female perspective therein. So my methodology was very different due to COVID-19. It was really via Zoom and email, and thankfully I was able to conduct the research in that way. But going forward, I'd love to work with the Afghan Academy International and expand this research, and write more articles, and contribute to this body of knowledge. I would very much be interested in doing that, and shining more of a light on hope for the future, for peace in Afghanistan, and interview more people and get their perspective on a path forward, while also giving space for reflections on the past and on lived experience, and looking at that through the lens of migrancy and the female lens. So the literature cited therein, we've got Foucault. We've also brought in other scholars, and I just wanted to paint a picture that's based on practice. So I hope you enjoy. Thank you for the opportunity, and I'll hopefully work with you again soon. Thank you. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. خوشحال هستم امروز که ما در این کنفرانس صلح اشتراک میکنم و اولتر از همه ما باید مراتب تمنیات خود را خدمت بینندگان و شنوندگان این کنفرانس تقدیم کنم و از خداوند متعال صحتی و سلامتی همه را از خداوند متعال خواهانم. من خوشحال هستم که این کنفرانس به همت آقای شاپور امینی و همسر گرامیشان اسیه جان مژگان امینی دایر میشه و من با افغان اکادمی سابقه طولانی دارم و از سال 2001 من در بعضی محافل از اینا که از جمله یکی از اینا 7 شهر هنر بود من اشتراک داشتم و همچنان اینها کسانی هستم که با اولین دفعه تونستم که مجله را راه اندازی کنم، مجله تأسیس کنم که مجله وطندار بود که بعد از سال 1358 و اولین دفعه در بریتانیا به نشر رسید و ما از محتوای از اون مجله خیلی استفاده کردم و همواره برای ما از اون مجله اینها میفرستادم. و یکی دیگه خوبی از این افغان اکادمی در آن وقت ای بود که اینها اشخاص خبره و اشخاص دانا و اشخاص عالم و دانشمند را جمع کرده بودم که اینها هم از اینا بدون واسطه و بدون کسانی بودن که این روابط حزبی و سمتی و ایگفار نداشتم و اینا از جمله من میتونم که از آقای مرحوم پوهان جاوید یاد کنم که او شخصیت بسیار عالمی بود که او در راه و در رشد همین افغان اکادمی خیلی فعالیت های زیاده کرد و من وقتی که من کتاب رسانه های بیرون مرزی افغانستان رو به نشر رساندم من در مورد افغان اکادمی و مجله وطندار که اولین رسانه بود که در بریتانیا نشر شده بود این هم من انعکاس دادم. خب به هر صورت ما میبینیم که امروز افغانستان در طی همین 4 دهه جنگ هزاران میلیون ها نفر مهاجر شدند در کشورهای همسایه، در کشورهای غربی و اینها از جمله در جمله از یک مهاجرین ما میبینیم که دانشمندان، ژورنالیستان، خطاطان، نقاشان، هنرمندان، موسیقیدانان و اهل خبره اینا همه مهاجر شدن. وقتی اینا در بیرون مرز هم میایم و اینها هیچ کدام از اینا بیکار نبودن و اینا همه از راه با تاسیس مراکز فرهنگی چون ارگانایزیشن های فرهنگی اینا فعال بودن و اکثر از اینها من نشر کتب پرداختم. چنانچه وقتی ما میخوایم که کتابی به نام
کی هست در فرهنگ برون مرزی که توسط اوهان رهین در سویدن چاپ شده. وقتی اون ما مطالعه میکنیم در 3 جلد ما میبینیم که صدها نویسنده نام از اونا در اینجا ذکر شده و از فعالیت‌هایشون در برون مرزی انعکاس داده شده. و بخش دیگه ای که من میبینم در این کنفرانس، یکی خوبی دیگه در این کنفرانس که من دیدم، در اینجا در لیست اشتراک کننده ها رو ملاحظه کردم. در این لیست بسیار اشخاص بودم که اینا هم اشخاص غیر وابسته بودن، غیر وابسته سمتی، حزبی، لسانی، قومی، و اینها هم اشخاص خوبی و هم دانا و هم دانشمند. و اینها وقتی که میبینم یک موضوع دیگه که من خیلی خوب یافتم از او هست که اینها دیدم که ما اینا تانستم اشخاص را مثل دانشمندان را از کشور میزبان هم جذب کردم که یه هم خیلی مهم است که ما نشان بدیم که یک اینتگریشن در بین مرزهاشون میده و اینا هم در این پروسه صلح ما اشتراک میکنن و فعالیت میکنن. این هم مهم تلقی میشه پیش میاد. چنانچه یکی از این نفرها، از این اشخاص، یکی دکتر شارل لینچ است که از آیرلند، این هم در اینجا اشتراک کرده و این مقاله نوشته. و یکی از ابتکارات از این شارل لینچ این بود که این تونست با 5 زن افغان در آیرلند تماس بگیره و مجموعی نظریات از اینا جمع کنه و یک مقاله تحقیقی خوبی را ارائه میکنه که این مقاله را به من چوری که خودش گفت این قرار است نه تنها به افغان اکادمی بلکه به دانشگاه‌های مختلف هم این ارائه خواهد کرد. این هم برای ما خیلی مهم بود. بخش دیگه از این صلح هست. وقتی صلح میگیم، صلح یک کلمه مقدس است. صلح میگم از صلح و خیر. صلح در صلح خیر است و صلح وقتهای قدیم که اگه میگفتم منازعه که اگه در میان میامد، منازعه را یک شخص صالح، یک شخص مصلح باید حل کنه و نه که جنگ صلح با کسی منازعه میکنه، طرف منازعه خود منازعه نمیتونه خودش صلح کنه. یعنی در این مدت‌های قبل وقتی ما می‌بینیم امریکا با همراه طرف طالبان مذاکرات زیادی داشت، در 1 سال و 6 ماه تا تونست که به رهایی 5000 زندانی موافقه کنه و همچنان به بیرون رفتن اساکر خود. بعد از او هم فیصله شد که اینها با مذاکرات بین الافغانی داشته باشن. وقتی مذاکرات بین الافغانی میگم، به اون وقت اینها به طالب ها میگفتن ما با طرف دولت ما مذاکره نمیکنیم، دولت ما به رسمیت نمیشناسیم. خب طرف منازعات طرف منازعه کی هست؟ اونا میگفتن ما با شخصیت های سیاسی، مطرح سیاسی صحبت میکنیم که این شخصیت مطرح سیاسی اینا اکثرا جنگ سالارا بودن، کسانی که در جنگ اشتراک داشتن. چرا اینا خوش بودن که با اینا مصاحبه کنن، با اینا مذاکره کنن؟ و اینها مردم عادی افغانستان به حاشیه رانده بودن و هیچ وقت فکر نمی‌کردن اینا اصلا قصه از اینا مفت بود. و این بسیار مهم، بسیار عجیب است که اینا چرا این کار میکنن. و باز هم ما وقتی میبینیم به مذاکره میرم، این نفرهایی که طرف جنگ بودم کوشش کردم که فرزندان خود روان میکنم یک تعدادش که این فرزندها وقتی میرم مورد تمسخر طرف منازعه قرار میگیرم. ای کاش اینها خودشان میآمدن یا ای که اقلا یک شخص نخبه از بین نخبگان پیدا میکردن، به نمایندگی از خود میفرستادن که تا سرافکنده نمیشدیم ما در اونجا. به هر صورت این صلح هم وقتی صلح هم میگیم، صلح تنها این صلح نیست که ما با این طرف ما یک صلح دیگه خودی داریم که ما باید با خود صلح کنیم که تا حال ما با خود صلح نکردیم. امروز ببینیم که همین کشورهای خارجی ما را اینقدر مصروف ساخته، مصروف منازعات قومی، لسانی، سمتی، قبیلوی که همه را مصروف ساخته، همه با خود جنگ میکنیم. اولا کاری که ما باید بکنیم یک راه دیگه، روشی پیدا کنیم که ما راهی پیدا کنیم که ما خود صلح اول با خود بکنیم، بعد بریم طرف منازعه رو شروع کنیم و ما تا حال با خود صلح نکردیم. این هم مهم است که راه سنجیده شه، کنفرانس دایر شه که ما بیایم اول راه پیدا کنیم که ما با هم صلح کنیم. اونا میبینن که همیشه با هم امیرم انتقاد طالب‌ها بوده که ما با کی صلح کنیم، شما هم در حال جنگ هستیم. و می راست میگه، میبینه که همه ما اپوزیسیون تشریف داریم، هیچ کس دید درست نداره، هیچ کس به حساب خوب نمیبینه، در هر چیز همیشه بدبین هستم، هیچ وقت مثبت اندیش نیستم. و این هم خیلی مهم است که ما اولا شروع کنیم که خود ما صلح کنیم.
قسمت دیگه که من یادم آمد که اکثرا دیده شده که مهاجرینی که در بیرون مرزها هستن همیشه در حاشیه رانده شدن. هیچ وقت کسی به یاد از اونا نیست که اینجا هم وقتی میبینیم که ما 5-6 میلیون نفر مهاجر داریم، ما هم طرف منازعه هستیم، ما هم طرف باید نماینده های از این مهاجرین هم در این چیزها اشتراک کنم، اینا هم بگویم که ما هم سمت داریم، ما هم طرح داریم، ما هم گفتگوی داریم. از ما هم باید پرسان که وقتی اینا میپرسی از این نماینده طالب ها پرسان بشه که آیا از اینا میپرسه، فرض کنیم یک از سخنگوی از اینا میپرسه که شما چی نوع حکومتی رو میخوایم، چی نوع وقتی اسلامی بگیم چی نوع اسلامی مثل کدام کشور؟ مثل ایران، مثل پاکستان، مثل عربستان، مثل اندونزیا، مثل کدام؟ شما یک الگو، یک نمونه، یک الگو ما نشان بدین که شما طرح حکومت شما چی خواهد بود. خود تیر میارم، یعنی میگم ما اصلا هیچ ما ضرورت نداریم که طرح دیگه کشورها رو بپذیریم. این خوش شده نمیتونه که یک کسی یک تافته جدا بافته در دنیا حضور داشته باشه. این بسیار مهم است که ما بتونیم که از این طریق همین اداره صلح، همین کنفرانس صلح، یک استیتمنت، یک عریضه ما پیشنهاد کنیم به کشورهای منطقه، به کشورهای سازمان جهانی، به کشورهای به ملل متحد که آخه ما هم همه داریم در اینجا بعد شده نمیتونه که یک گروپی که اونا جنگ میکنه خواسته باشه 30 میلیون نفر به تحت سلطه خود بگیره با جنگ که ما میکشیم و ما چی میکنه. و شما دیده باشین که اینا هنوز وقتی میبینی که اینا صلح کردن با امریکا و امریکا هم هی بیرون میشه، هیچ کس و اینا افغانا رو میکشن تا کی؟ و این مردم هم کشته شد. ما باید یک راه سنجیده شه، ما غیر باید ما از این طریق یک استیتمنت روان کنیم در سازمان جهانی و ملل متحد. بیشتر دیگه من در قسمت از این چیزها چون ما وقت ما کم است، من حق ندارم که بیشتر صحبت کنم و میخوام که خود صحبت‌های خود بسنده کنم و ما بخش کار ما بیشتر که بعداً ما شاید صحبت کنم سر ادبیات، هنر، موسیقی و همچنان در این موضوعات ما صحبت خواهد کنم، پرزنتیشن ارائه خواهد کنم، مفصل‌تر خواهد بود، وقت بیشتر خود گرفت. و باز هم من یک چیز دیگر در یک موضوع دیگر ما از افغان اکادمی خبر شدم که اینا برای صلح، برای صلح اینا به تاسیس یک کتابخانه میپردازن، کتابخانه فیزیکی و همچنان کتابخانه آنلاین. این هم خیلی مهم است و من هم آماده هستم که این با یک اکادمی با این کتابخانه همکاری کنم. حتی آماده هستم که ما آثاری که دارم اینها رو هم به این کتابخانه بسپارم، هم طور آنلاین هم طور فیزیکی مردم استفاده کنن. حتی ما آماده هستم که بعداً از من اگر کتاب میمونه این کتاب‌های منم به این کتابخانه تحویل بدم و من آمادگی با ایشان دارم و ما امیدواریم که بعداً بتونیم که تعداد بیشتری را در این کنفرانس ما دعوت کنیم که بیشتر بیایم در اینجا اشتراک کنم که ما بتونیم از صحبت‌های از اینا مستفید شیم. و خوشحالیم از اینکه امروز ما که شخصیت‌های بسیار خوبی چون استاد پروفسور سیرت و دکتر فرید یونس، دکتر اسدالله شعور، دکتر سیف شهرانی و کسان دیگری که من نامشان بیاد ندارم اینا اشتراک میکنن. اینا شخصیت‌های بسیار برازنده کشور هستند و اینها صحبت‌های از اینا خیلی مفید و ارزنده تلقی میشه. کار دیگه شما کار بسیار خوبی بود که شما تونستید مثلا چندین صدها دهها سازمان بیرون مرزی را با خود عضو بسازید و این هم کار شما کار نیک و کار ارزنده است. همه کارها شما کارهای ابتکاری است و باز هم بیشتر من دیگه وقت شما نمیگیرم. از خداوند متعال سعادت و موفقیت همه را خواهانم و امید صلح بیشتر. تشکر.